امشب در 24 هشدار سازمان گزارشگران بدون مرز درباره افزایش سانسور رسانه و سرکوب روزنامه‌نگاران در جهان. ایران در میان 5 کشور با بیشترین سرکوب آزادی مطبوعات و روزنامه‌نگاران. گزارش سالانه میت پوینت درباره سرکوب رسانه در ایران. جمهوری اسلامی به اطلاع رسانی درباره آزادی زنان و حجاب اجباری بیشترین حساسیت را داشته. دستگیری بیش از 2300 نفر از ابتدای اعتراضات دانشجویی ضد جنگ در دانشگاه‌های آمریکا. اعتراضها به جنگ در غزه به اروپا هم رسید. و پرتاب کاوشگر چینی برای نمونه برداری از نیمه تاریک ماه. واشنگتن معتقد پکن در حال پنهان کردن یک برنامه فضایی نظامی در پوشش غیر نظامیه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. سازمان گزارشگران بدون مرز در گزارش سالانش گفته اسرائیل، عربستان سعودی، سوریه و ایران بزرگترین زندان‌های جهان برای روزنامه‌نگارانند. بر اساس گزارش این سازمان به مناسبت روز جهانی آزادی مطبوعات، شمار دولت‌هایی که با دامن زدن به نفرت و بی‌اعتمادی نسبت به خبرنگاران، استقلال رسانه‌ها رو هدف قرار میدن و روزنامه‌نگاران رو سرکوب می‌کنن، به ویژه در شرق اروپا و آسیای مرکزی بیشتر شده. بر اساس ارزیابی سازمان گزارشگران بدون مرز از شروع سال 2024 تا به حال 12 روزنامه‌نگار کشته شده و همکنون دست کم 570 خبرنگار و کارمند رسانه‌ای در سراسر جهان در بازداشتند که بزرگترین رقمیه که تا به حال از سوی این سازمان به ثبت رسیده. در این ارزیابی ایران در کنار کره شمالی، افغانستان، سوریه و اریتره در قعر جدول آزادی مطبوعات قرار دارند. به همین مناسبت وزیر خارجه آمریکا در بیانیه گفته روزنامه‌نگاران در سال 2023 بیشتر از هر سال دیگری برای روزنامه‌نگاران مرگبار بوده و دولت‌هایی که از گزارش‌های صادقانه می‌ترسن آماده‌اند روزنامه‌نگاران رو هدف قرار بدن. وزیر خارجه آمریکا با تاکید بر حمایت این کشور از روزنامه‌نگاران از بقیه کشورها خواسته برای محافظت از روزنامه‌نگاران اقدامات بیشتری انجام بدن. همکارم سمیرا قراره اینجا در استودیو با ماست. گزارش مفصلی در مورد تقریبا همه کشورهای جهان هم صحبت کرده، ولی در اون قعرش کشور ما هم هست ایران در کنار بعضی دیگر از کشورها مثل اریتره و کره شمالی. دقیقاً همینطوره، در قعر نیست، یعنی جزء ستای آخر نیست ولی همون پایین هاست. در مجموع تمامی کشورها رو فرداد میشه دید که اوضاعشون بدتر شده، یعنی حتی ایالات متحده هم 10 پله سقوط کرده در اون شاخص آزادی رسانه. یا مثلا کشور دوم ایرلند سال گذشته الان جای خودش رو به دانمارک داده، ایرلند هم سقوط کرده. در مجموع اون چیز اگه بخوایم یک نگاه کلی بیاندازیم به این گزارش تازه، در تمامی کشورهای دنیا وضع برای روزنامه‌نگاران خطرناکه و دولت‌ها کمتر و کمتر دارن از روزنامه‌نگاران و از رسانه‌های آزاد و مستقل حمایت می‌کنند. فشارهای سیاسی بر روزنامه‌نگاران در همه جا داره افزایش پیدا می‌کنه. به هر حال سال 2023 از نظر انتخابات‌هایی که برگزار شد سال مهمی بود. در ترکیه انتخابات داشتیم، در ایران انتخابات داشتیم، در روسیه انتخابات داشتیم و الان 2024 هم سالی هست که نیمی از کل جمعیت جهان قراره بره پای صندوق رای. یعنی هند که بزرگترین دموکراسی است انتخابات داره، در ایالات متحده انتخابات داریم، در آمریکای جنوبی، در شیلی، برزیل و کشورهای دیگه. از این منظر به هر حال کار رسانه‌ها به خاطر حساسیت‌های سیاسی بیشتر مد نظر هست و اون شمای کلی هم که داریم می‌بینیم از 2023 تا الان با توجه به جنگ اسرائیل و غزه و تمامی مسائلی که حالا چه در ایران شاهدش بودیم چه در انتخابات ترکیه شاهدش بودیم، کلاً وضعیت برای روزنامه‌نگاران و برای رسانه‌های آزاد وضعیت خرابی هست. به طور خاص در مورد ایران چه میگه؟ ببین، به طور خاص یک پله البته ایران ظاهراً اوضاعش بهتر شده. از بین 180 کشور سال پیش 177 بود، الان 176 هست و مشخصاً راجع به رسانه‌های خارج از ایران صحبت کرده گزارشگران بدون مرز و میگه در داخل ایران که کل قبضه کار اطلاع رسانی به دست علی خامنه‌ای
است این رسانه‌های خارج از ایران هستند که کار اطلاع رسانی دقیق رو بر عهده گرفتند و بعد از تهدیداتی صحبت میکنه که علیه روزنامه‌نگاران ایرانی خارج از ایران وجود داره، علیه این رسانه‌ها وجود داره. در سالی که گذشت دیگه فکر میکنم بر کسی که داره ایران اینترنشنال رو نگاه میکنه پوشیده نیست که چه بر سر خبرنگاران ایران اینترنشنال آمد، از اون چاقویی که به همکار ما پوریا زراعتی زدن تا مسائلی که برای خود تو پیش آمد و تا اونجا که من میدیدم روزنامه گاردین مطلبی رو در این رابطه منتشر کرده همین امروز به خاطر روز جهانی آزادی رسانه و تو هم نفر اول بودی فرداد که باهات صحبت کردن و راجع به اهمیت کارت در اونجا صحبت کردی. راجع به ایران خب پر واضحه، مشخصاً به بحث اعتراضات مهسا امینی اشاره میکنه گزارشگران بدون مرز و میگه از اون زمان تا الان وضعیت خراب ایران خرابتر شده از نظر آزادی رسانه. مشکلات روزنامه‌نگاران در هر جغرافیایی ویژگی‌های خاص خودش رو داره. در اسرائیل آدم تصور میکنه که بالاخره کشور دموکراتیک آزادی رسانه‌ها تا اندازه زیادی اونجا حفظ میشه، ولی در گزارش میبینیم که وضعیت در اسرائیل رو هم نگران کننده می‌کنه. وضعیت در اسرائیل نگران کننده است با توجه مخصوصاً به تنش‌هایی که داشتن با فلسطینی‌ها و آغاز درگیری‌هاشون با حماس. نوع و شیوه اطلاع رسانی و خبررسانی و کار رسانه در اسرائیل هم پیچیده‌تر شده. میدونیم وضعیتی که با مثلا شبکه تلویزیونی الجزیره اونجا وجود داره که دولت مردان اسرائیلی مایل نیستن که پخش زنده الجزیره اونجا اصلا در داخل خاک اسرائیل در دسترس مردم باشه. گذشته از اون عربستان سعودی رو داریم، سوریه رو داریم که رفته در غرب، یک پله قبل از اریتره در واقع یکی مونده به آخر هست در این فهرست و در مجموع در منطقه، یعنی منطقه الان امارات متحده عربی هم پیوسته، یعنی او وضعش بهتر بود، او هم در این گزارش تازه وضعش خرابتر شده. یعنی واقعا همه کشورها از نظر حمایت از چرخش آزاد اطلاعات وضعشون خرابتر شده. امارات هم پیوسته به عربستان سعودی، به یمن، به سوریه، به ایران، به اسرائیل، به فلسطین. و نکته دیگری که راجع به فلسطین باید حتما اشاره بکنم، مرگ 97 روزنامه‌نگار هست در فلسطین. از این 97 روزنامه‌نگار 90 این بر اساس اطلاعاتی است که CPJ کمیته حفاظت از روزنامه‌نگاران میگه 92 تاشون فلسطینی بودند، 2 تاشون اسرائیلی بودند، 3 تاشون لبنانی بودند که در جریان درگیری‌ها این تعداد کشته شدن. از 1992 CPJ داره جمع میکنه تعداد آمار روزنامه‌نگارانی که جای مختلف کشته میشن. هرگز چنین رکوردی رو ثبت نکرده در رابطه با خاورمیانه. ممنونم از تو سمیرا قرایی همکارم اینجا در استودیو. سفیر آمریکا در سازمان ملل هم به مناسبت روز جهانی آزادی مطبوعات در بیانیه گفته آمریکا به دفاع از آزادی رسانه‌ها در سراسر جهان ادامه میده چون مطبوعات آزاد و مستقل دموکراسی‌های سالم رو تقویت می‌کنند. لیندا توماس گرینفیلد گفته کار روزنامه‌نگاران هرگز به این اندازه برای مردم در سراسر جهان و برای کار او در شورای امنیت سازمان ملل مهم نبوده. خانم گرینفیلد در این بیانیه همینطور یاد ده‌ها روزنامه‌نگار کشته شده در غزه و صدها نفر دیگه که به گفته او به طور ناعادلانه در سراسر جهان بازداشت شدن، از جمله شهروندان آمریکایی ایوان گرشکوویچ بازداشت شده در روسیه و استینتایس بازداشت شده در سوریه رو گرامی داشت. دبیرکل سازمان ملل هم با انتشار پیام ویدئویی گفته گزارش زیست محیطی در حال تبدیل شدن به یک حرفه خطرناکه. او گفته خبرنگاران محیط زیستی زیادی کشته شدند و جنایتکاران مجازات نشدند. آنتونیو گوترش همینطور گفته از تعداد خبرنگارانی که توسط ارتش اسرائیل در غزه کشته شدند وحشت زده شده. در سراسر جهان کارکنان رسانه‌ها زندگیشون رو به خطر میندازن و سعی میکنن اخبار مربوط به همه چیزو از جنگ تا دموکراسی به ما برسونن. من از تعداد زیاد خبرنگارانی که در عملیات نظامی اسرائیل در غزه کشته شدن شوکه و وحشت زده‌ام. سازمان ملل کار ارزشمند خبرنگاران و متخصصان رسانه‌ها رو که میخوان مطمئن بشن به مردم آگاهی رسانی شده به رسمیت میشناسه. بدون حقایق با اطلاعات نادرست ما نمیتونیم مبارزه کنیم. بدون پاسخگویی ما سیاست قوی نداریم. بدون آزادی مطبوعات ما هیچ آزادی نداریم. مطبوعات آزاد یک انتخاب نیست بلکه یک ضرورته. روز جهانی آزادی مطبوعات خیلی مهمه. بنابراین من از دولت‌ها، بخش خصوصی و جامعه مدنی میخوام که در تأکید مجدد بر تعهدمون به حفاظت از آزادی مطبوعات و حقوق خبرنگاران و کارکنان رسانه‌ها در سراسر جهان به ما بپیوندن.
همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ماست. مریم، در گزارش خبرنگاران بدون مرز هم دیدیم سال بسیار تلخ و دشواری برای روزنامه‌نگاران بود و مشخصه که دبیرکل سازمان ملل هم آگاه بر این موضوع. دقیقاً همینطور فرداد. ما امروز واکنش ها و بیانیه های بسیار زیادی در سطح سازمان ملل اینجا در نیویورک داشتیم که همه دو نکته مشترک داشتن در مناسبت به روز جهانی مطبوعات و رسانه ها. در واقع این بیانیه ها و این سخنرانی ها متمرکز بودند بر روی سوگواری در مورد خبرنگاران و روزنامه‌نگارانی که در جنگ غزه کشته شدن. همونطور که همکارم سمیرا قرایی اشاره کرده، تعدادشون از 100 نفر هم میگذره که با نزدیک به 92 نفر یا 98 نفر اگه اشتباه نکنم فقط خبرنگاران و روزنامه‌نگاران فلسطینی هستند که در واقع مقامات سازمان ملل از جمله دبیرکل سازمان ملل این آمار رو شوکه کننده میدونن برای روزنامه‌نگاران و همچنین دنیای رسانه. نکته دیگری که در بیانیه‌ها و سخنرانی‌های امروز میشه در موردش حرف زد این هستش که همه میگن در جهان سرکوب و زندانی کردن روزنامه‌نگاران در حال افزایشه در کشورهای مختلف. مثلا باربارا وودورد سفیر دائم بریتانیا در سازمان ملل در بیانیه‌ای که منتشر کرده گفته که تقریباً بیش از نیمی از کشورهای جهان دارند خبرنگاران و روزنامه‌نگاران رو سرکوب و زندانی میکنند و همچنین خود لیندا توماس گرینفیلد نماینده دائم ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل هم در بیانیه خودش به این موضوع اشاره کرده و گفته که صدها روزنامه‌نگار در سراسر جهان به ناحق دستگیر و زندانی شدن و اون میگه که رسانه‌ها و مطبوعات نقش کلیدی رو در میتونن بازی بکنند که دموکراسی‌های سالم رو در واقع پابرجا نگه دارن و تقویتشون بکنن. اما در مورد سخنرانی دبیرکل سازمان ملل در مناسبت به آزادی رسانه و مطبوعات میخوام تمرکز بکنم. فرداد، به نظر من یک بیانیه بسیار متفاوتی بود نسبت به اون چه که ما امروز از دیگر مقامات در سراسر جهان به مناسبت این روز شنیدیم. بیشتر به تغییرات اقلیمی و آب و هوایی و همچنین محیط زیست توجه کرده بود و اینکه چطور در واقع رسانه‌ها و روزنامه‌نگاران میتونن نقش کلیدی رو در اطلاع رسانی و آموزش بازی بکنن، مخصوصا در حوزه محیط زیستی که خیلی از خبرنگاران حالا با محدودیت‌های روبرو هستن. او گفت که خبرنگاران نقش بسیار سازنده‌ای دارن تا بتونن در مورد مشکلات زیست محیطی و در مورد مشکلات تغییرات اقلیمی در واقع کار بکنن و این موضوع رو به مردم برسونن و حتی باعث بشن که به مسئولین فشار بیارن تا بتونن در رفتار خودشون نسبت به محیط زیست تغییر وارد بکنن. دبیرکل سازمان ملل در این سخنرانیش اشاره میکنه به قدرت‌هایی که در واقع باعث سرکوب و زندانی شدن و جلوگیری از کار خبرنگاران و روزنامه‌نگاران فعال محیط زیست میشن، در واقع که در این حوزه فعال هستن. مثلا اگر در همین ایران ما توجه بکنیم، جمهوری اسلامی در سالهای گذشته مخصوصا در همین سال 2023 چندین روزنامه‌نگار محیط زیستی رو بازداشت و زندانی کرده و همشون در واقع به سالهای زیادی در زندان سپری کردند و این میتونه خیلی قابل توجه باشه که چطور جهان حالا میبینیم یا قدرت‌ها یا کشورهای اقتدارگرا به دنبال کسانی هستن، خبرنگارانی هستن که درباره محیط زیست میخوان اطلاع رسانی بکنند. ممنونم از تو همکار مریم رحمتی از نیویورک با ما. به گزارش سازمان دفاع از جریان آزاد اطلاعات، جمهوری اسلامی در 3 ماهه نخست سال 2024 دست کم 91 روزنامه‌نگار و رسانه را تحت پیگرد قضایی و امنیتی قرار داده. این سازمان تاکید کرده جمهوری اسلامی به صورت هدفمند در تلاش برای اعتبارزدایی از روزنامه‌نگاران و رسانه‌های غیر دولتی بوده. از طرفی حامد اسماعیلیون عضو هیئت مدیره انجمن خانواده جانباختگان هواپیمای اوکراینی هم در پیامی به مناسبت روز جهانی آزادی مطبوعات گفته بسیاری جان و زندگیشون رو بر سر انتشار حقیقت گذاشتن، بسیاری از وطن رانده شدند و بسیاری به زندان افتادند.
بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ردینگ با ماست. تورانی، وضعیت روزنامه‌نگاران در بخش بزرگی از جهان وضعیت جالبی نیست، اونطور که گزارش‌های مستقل هم دارن میگن، ولی در مورد ایران یک شرایط ویژه‌ای به نظر میاد وجود داره که نه فقط آزادی رسانه در داخل نیست، بلکه آنهایی که در بیرون هم فعالیت میکنن با ارعاب و تهدید و خطر ترور روبرو هستن. سلام بر شما. دقیقاً همینطوره. سال بسیار سخت، بسیار بد، بسیار تلخ و تیره‌ای رو روزنامه‌نگاران و رسانه‌ها در تمام جهان گذراندند و در این چند ماهی که از سال تازه داره میگذره وضعیت هیچ بهتر نشده. در مورد ایران یک مشکل بزرگ این است که حکومت در ایران نمیخواد حقیقت رو بپذیره و همواره از اونجایی که برای خودش روایت دیگری، یه روایتی جداگانه و جعلی از حقیقت درست میکنه، به جای اینی که در صدد حل مشکلاتی که روبروی اون قرار داره بر بیاد، فقط سعی میکنه اصرار بورزه در ارائه روایت‌های جعلی از واقعیت‌هایی که مردم در خیابون دارن می‌بینند و حتی اونقدر هم ناشی هست در ارائه این اطلاعات غلط که به سادگی کشف میشه که آنچه را که درباره همه رویدادهایی که مثلا در این چند روزه درباره خانم نیکای شاکرمی گفته شد، به سادگی کشف میشه که آن روایتی که داره ارائه میشه خب یک روایت نادرستی است و دلیل اینی که چرا دارن این رفتار را از خودشون نشون میدن به نظر من این است که آشنایی با کارکرد رسانه ندارند و از اون بدتر این است که برای خودشون، برای کشور رسانه آزادی تقریبا باقی نگذاشتند. بیشتر رسانه ها متعلق به بخش های مختلف دولت و نیروهای نظامی و قوه قضاییه و جاهای اینطوری است و انتظار دارن از اونها که به عنوان روابط عمومی عمل بکنن. اونها هم دقیقاً همین کار رو میکنن، ولی اتفاقی که میفته اینه که مردم مثل دهه 60 متکی به رسانه‌های داخل حکومت که حکومت بر اونها سلطه داره نیستند، دسترسی دارند به شبکه‌های تلویزیونی، دسترسی دارند به اینترنت، به شبکه‌های اجتماعی و هر اتفاقی رو در هر جای جهان از جمله در داخل ایران که براشون مهمتر هست در کسری از ثانیه متوجه میشن و بهش عکس‌العمل نشون میدن. یک اقدامی که در این گزارش هم بهش اشاره شده تلاش برای اعتبار زدایی هست از هم رسانه ها هم از روزنامه‌نگاران و به نظر میاد که بحران بسیار بزرگی هم هست با توجه به سرعتی که این نوع تلاش‌ها برای اعتبار زدایی در شبکه‌های اجتماعی میتونن داشته باشن. این چه چالش جدیدی ایجاد میکنه برای کار روزنامه‌نگاری؟ برای روزنامه‌نگارانی که در خارج از ایران هستند، برای که متکی هستند به تکنیک‌ها و فنون راستی آزمایی، تمام چیزها و جعلیاتی که از طرف حکومت ایران میاد خب به راحتی کشف میشه. در همین چند روزه ده‌ها عکس و گزارش، حتی گزارش‌های کامل درباره رویدادی که 2 سال پیش اتفاق افتاده بود منتشر شده در ایران که دونه به دونه‌اش رو رسانه‌های بیرون از ایران برملا کردن و گفتن که این تصویر مال ایتالیاست. در 10 سال پیش این گزارش به این علت نادرسته و کاری که میکنه در واقع دستگاه حکومت ایران. ولی آقا تورانی یکی دوتا نیست، تعدادشون زیاده و من مطمئن نیستم واقعا همشون رو بشه. مثلا همین الان اگر میبودم مهم نیست. بارها من دیدم کسانی از ما میپرسن راسته که مثلا پدر تو روحانی هست، مثلا شایعه که در مورد خود من درست کردم. به هر حال اینها منتشر میشه، همش هم نمیشه شما از صبح تا غروب بشینید بخواید تکذیب بکنید همشون رو. مردم، بخش بزرگی از مردم، جوانها میدونن و به محضی که چنین چیزی رو میگن، مثلا همین مثالی رو که زدید، دیگرانی هستن در بین جوانها که بهشون میگن ای آقا این که مشخصه چطوریه و در واقع با افشاگری که به خصوص در رسانه‌های اجتماعی صورت میگیره
به قسمت عمده این مسئله حل میشه. من تصدیق میکنم که خب کسانی مثل شما، کسانی که در رسانه ها هستند، نمیتونن کار زندگیشون رو ول بکنن بگن نخیر این خبر دروغ بود، این داستانی که درباره من گفتن درست نبوده اینها، و اصولا درست هم نیست دامن زدن به اینها. منتها خود حکومت موقعی که فکر میکنه که یک روایتی در برابر روایتی که رسانه‌ای مثلا BBC بیرون داده ایجاد میکنه، خب متوجه نیست که درسته هر دو کیهان هم رسانه است، BBC هم رسانه است، ایران اینترنشنال هم رسانه است و چه میدونم روزنامه های دیگر، تلویزیون دولتی ایران، اینها هم رسانه است. اینها اسمشون رسانه است ولی کارکردشون با همدیگه فرق میکنه و اصلا قابل مقایسه نیستن. یعنی شما وقتی سعی میکنی که یک مطلبی رو که رسانه بزرگی مثل BBC با راستی آزمایی بیرون داده منتشر کرده، با یک مقاله 6 خط مطلب در فلان روزنامه این رو در جلوی این در بیایی، اصلا امکان پذیر نیست. یعنی در شرایطی هستیم و شرایطی ایجاد شده در داخل کشور که روزنامه‌های خیلی مهم مثلا 3000 تا تیراژ دارن، یا وبسایتشون که اصلا رایگان هست. شما اگر آخر وقت ایران یعنی ساعت 23:30 به وقت ایران به این وبسایت ها مراجعه کنید، ببینید این روزنامه رو چند نفر خوندن، تعداد خوانندگانشون حد اکثر حدود 700 نفره. یعنی اگر بزرگترین اتفاق در ایران بیفته شاید مثلا 1000 خورده نفر بخونن، ولی معمولا بین 100 تا 700 و متاسفانه یا خوشبختانه نمیدونم کدوم رو باید گفت، اون رسانه هایی که حکومت بهشون متکیه در همون رده 100 بیننده هستند، حتی در اون رده 700 بیننده هم نیستند، در حالی که رسانه های فارسی که در خارج از ایران هستند خب میلیونی هستند، یعنی در حیطه بالاتر از 17 میلیون 18 میلیون و همینطور بالاتر هستند. در روزی هم که بحرانی هست در ایران، خب تعداد این بینندگان یا مراجعه کنندگان به وبسایت ها بیشتر هم میشه. ولی حتی در داخل ایران که نه برای این رسانه ها فیلترینگ هست، نه مانعی هست برای دیدن تلویزیون ایران یا دیگری، مردم اون رو نمیبینن و هنوز اگر که خودشون میدونن در تحقیقاتی که میدن میدونن که خب شبکه 3 طرفدار واقعی داره، طرفدار بیشتری داره، ولی وقتی خودشون تحقیق میکنن میبینن علت این طرفدار داشتن این است که فوتبال زنده پخش میکنه، فوتبال به لیگ های اروپایی رو به طور زنده و رایگان البته پخش میکنه و میبینن. ولی همین رو باز هم مثلا در ایران 2 تا روزنامه بود که تا شاید کمتر از 10 سال پیش روزانه بین 300,000 تا 600,000 نسخه میفروختند. الان اونها هم به زیر 100,000 تا اومدند و تازه اونها هم فروششون برای فوتباله. وقتی میبینن که همین فوتبال رو هم حتی با سانسور ارائه میکنن به مردم، اخیراً در گزارش‌های فوتبال دیده شده که سعی میکنن که گفتمان حکومتی درباره تظاهراتی که در آمریکا هست رو به جایی که بگن این توپ الان داره میره سمت دروازه میخواد گل بشه یا نه، به جای این اون گوینده، من 2 مورد دست کم دیدم خودم، گوینده آقای تورانی چون فرصتمون کم هست اینا میخوام ازتون بپرسم، چون همش تعریف از خود ما روزنامه‌نگاران داره میشه، میخوام بپرسم ما خودمون به خصوص روزنامه‌نگاران خارج از کشور به نظرتون چقدر نمره قبولی میگیرن اگر بخوایم با استانداردهای بین‌المللی حساب بکنیم؟ چون اینقدر این فشارها زیاد هست، در شرایط عادی هم که داریم کار نمی‌کنیم، یک دولت متخاصمی دائما داره علیه روزنامه‌نگاران کار میکنه، از انصاف نگذریم در خارج از کشور هم بالاخره به روزنامه‌نگاران تهمت‌های مختلف میزنن. خب خیلی از روزنامه‌نگاران هم به صورت یا واکنشی یا به دلایل نگاه‌های شخصیشون ممکنه یه گرایشی به یه سمتی داشته باشن. چقدر ولی در کار حرفه‌ای به نظرتون در نهایت روزنامه‌نگاری فارسی زبان داره نمره قبولی میگیره؟ به نظر من نمره خیلی بالایی نمیگیره، با توجه به امکاناتی که داره، با توجه به منابع مالی و انسانی بسیار غنی که در اختیارش هست. فکر میکنم که میتونه کار بسیار برنده تری، دقیق تری، درست تری انجام بده.
آنچه که الان ارائه میکنه خوبه ولی کافی نیست، با توجه به اینی که ما درباره کشوری داریم خبر تهیه میکنیم، گزارش تهیه میکنیم که تقریبا به طور روزمره اولا با یک بحران عظیم اقتصادی که در تاریخ اون کشور بی سابقه است رو در روز و همینطور بحرانهای اجتماعی سیاسی و اینهایی داره که باید پوشش داده بشه. خب لزوما هر روز همه برنامه‌ها همه این داستان‌ها رو روایت نمی‌کنن، متاسفانه میتونستن بکنن. ممنونم از شما. بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ریدینگ بریتانیا با ما. بر اساس گزارش سالانه مدرسه روزنامه‌نگاری میت پوینت که همزمان با روز جهانی آزادی مطبوعات منتشر شده، جمهوری اسلامی در بیشترین موارد روزنامه‌نگاران رو به خاطر اطلاع رسانی درباره مسائل مرتبط با آزادی زنان و حجاب اجباری مورد سرکوب و آزار و اذیت قرار داده. بر اساس این گزارش در سال 1402 حدود 226 مورد سرکوب روزنامه‌نگاران و رسانه‌ها به ثبت رسیده که در 144 مورد اون با روزنامه‌نگاران برخورد قضایی صورت گرفته، از جمله 110 مورد بازداشت و محاکمه. در این گزارش نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی عامل بیشترین برخوردهای سرکوبگرانه با روزنامه‌نگاران معرفی شده. بنابر ارزیابی میت پوینت تا پایان سال 1402 6 روزنامه‌نگار در ایران زندانی بوده و جمهوری اسلامی در نظر داشته دست کم 2 خبرنگار رو در خارج از ایران ترور کنه. میت پوینت در این گزارش میگه بیشترین تعداد سرکوب در تهران و بیشترین موارد برخورد خشونت‌آمیز فیزیکی از جمله شکنجه، حکم شلاق، تیراندازی و حمله به خانه خبرنگاران و بازداشت اعضای خانواده در استان‌های خارج از تهران اتفاق افتاده. ندا سانیش، روزنامه‌نگار و سردبیر میت پوینت از واشنگتن با ماست. خانم سانیش، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از همه الان بر اساس گزارشی که خودتون تهیه کردید وضعیت روزنامه‌نگاران ایرانی به چه سمت و سوی در داخل به خصوص داره میره؟ ما همیشه میدونیم در مورد سرکوب میشنویم و خبرهای بازداشت رو میخونیم. چیزی که برای من موقع بررسی این گزارش و جمع‌آوری آمار تازه بود، عمق و میزان کنترلی که دستگاه‌های سرکوبگر روی روزنامه‌نگاران دارن. یعنی من واقعا ابعاد اینو تا این حد نمیدونستم و برای من جای تعجب داشت و انتقادایی که گاهی میشه که روزنامه‌نگاران ایران میتونن بهتر کار کنن و نمیکنن، من الان بیشتر متوجه میشم که میزان سرکوب چقدره. و یکی دیگه هم میزان خشونتی که در شهرستان‌ها اعمال میشه بر روی خبرنگاران. درسته که در تهران بیشتر 141 مورد در تهران ثبت شده، اما در واقع با توجه به تعداد رسانه‌ها، تعداد خبرنگاران که در نظر بگیریم، درصد حتی یه جورایی بیشتر در شهرستان‌ها و برخوردها خیلی هم خشنه. و در کل در پاسخ به سوال شما باید بگم که مدل سرکوب یه جورایی در ایران عوض شده و شکل دیگه پیچیده‌تری گرفته. چه تغییری می‌بینید در الگوی سرکوب؟ ما همیشه می‌بینیم مثلا در 4-5 سال گذشته بحران‌های خیلی زیادی داشتیم. در چند سال گذشته اعتراضای آبان بوده، دیماه بوده، زن زندگی آزادی بوده و در تمام این در طول برهه این اعتراضات بازداشت و سرکوب و ریختن تو خونه روزنامه‌نگارا و دستگیر کردنه. ولی در مواقعی که به نظر به ذم دولت حکومت در واقع سرکوب جواب داده و تا یه حدودی کنترل شده، روش‌های دیگه‌ای هست، روش‌هایی که دیگه احتیاج به بستن روزنامه یا زندانی کردن خبرنگاران و روزنامه‌نگاران وجود نداره. توی آمار خودتون هم اشاره کردید 102 مورد ما فقط در سال گذشته داشتیم که خبرنگارا یا زندانی شدن یا اینکه حکم بالای سرشونه. یعنی این شمشیر همیشه بالای سرشون هست که اگه خطایی بکنن میتونن به زندان فراخوانده بشن و حکمای سنگینی که دارن اجرا بشه. میخوام برگردم دوباره به اون نکته که بین تفاوت تهران و شهرستان‌ها اشاره کردید. چرا به نظرتون اینقدر روی شهرستان‌ها فشار بیشتری هست بر روزنامه‌نگاران؟ من خب حدس و گمان‌هایی میزنم از این جهت که شاید پوشش خبری یا توجه به شهرستان‌ها اونقدر که در تهران هست نیست و زمینه سرکوب فراهم تره و در واقع در شهرستان‌ها شما با نهادهای خیلی مختلف یک مواردی که میشنویم که براتون جای تعجب داره. مثلا گزارش نوشتن در مورد بازیافت زباله یا موارد بازیافت زباله که به درستی انجام نشده. خبرنگار ماسال نیوز رو
بردن زندان و نه تنها بردن زندان، بردن کمپ اعتیاد و ازش تست اعتیاد گرفتن و اعتیادش در واقع تست اعتیادش منفی بوده. یا اینکه مثلا یه گزارش نوشته شده، گزارش خیلی ساده در موردی که در یه خیابونی تصادف شده و دلیل تصادف این بوده که چراغای اون خیابون خاموشه، اون خبرنگار احضار شده. یا اینکه عکاسی از یه جایی می‌کرده، ما عکسایی داریم از خبرنگار در کرمانشاه که عکسای شکنجه بدنش رو منتشر کرده که موقع عکاسی گرفتن و در واقع ضرب و شتم شده. فکر میکنم در واقع نهادها اونجا دستشون بیشتر بازه و متاسفانه اخبار شهرستان‌ها به اون خوبی تهران پوشش داده نمیشه. چقدر به نظرتون نقش نهادهای بین‌المللی میتونه موثر باشه، هم برای انعکاس آنچه که در ایران بر سر روزنامه‌نگاران داره میره و هم برای فشار آوردن بر دولت ایران برای رفتار منصفانه تری با اونها؟ نقش نهادهای بین‌المللی مثل تمام موارد حقوق بشر دیگه است. در واقع مؤثر از این جهت که تو زمینه بین‌المللی از نظر تذکر دادن، فشار آوردن بر دیپلمات‌ها از طریق نهادهایی مثل شورای حقوق بشر سازمان ملل و در واقع ما همیشه به تجربه دیدیم افرادی که در واقع موارد نقض حقوق بشر علیهشون اجرا میشه اگه روشون حساسیت بیشتری داشته باشه، معمولاً موارد نقضش هم هست، معمولاً سخیری‌ها روشون کمتره و این توجه بهشون کمک میکنه. ممنونم از شما. ندا سانیش، روزنامه‌نگار و سردبیر میدپوینت از واشنگتن با ما. در تازه‌ترین رتبه‌بندی از وضعیت آزادی رسانه‌ها در بررسی سازمان گزارشگران بدون مرز، افغانستان از جایگاه 152 به رده 178 صعود کرده و بعد از اریتره و سوریه سومین کشور خطرناک برای روزنامه‌نگاران قرار گرفته. بر اساس گزارش خبرنگاران بدون مرز، در سال جاری میلادی 13 خبرنگار در بند طالبان بوده که از آن جمله 5 خبرنگار هنوز آزاد نشدند. با وصف اعمال محدودیت شدید برای رسانه‌ها توسط طالبان، رسانه‌های آزاد افغانستان که در تبعید به سر میبرند تونستند شریان‌های اطلاع رسانی رو زنده نگه دارند. به تازگی روزنامه گاردین در گزارشی ادامه فعالیت روزنامه اطلاعات روز که در آمریکا مجدداً به فعالیت ادامه میده رو پوشش داده. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو با ماست. تو قبل از ورود طالبان در افغانستان کار مطبوعاتی می‌کردی، الان در خارج از افغانستان داری چنین می‌کنی. افغانستان یکی از اون واقعا موارد استثنایی هستش که یک آزادی نسبی رسانه‌ای برای چند سالی خیلی شکوفا شد، کلی رسانه‌های هم متنی هم تلویزیونی ظهور پیدا کردن و بعد ناگهان دوباره برگشت به قعر جدول. اگرچه در واقع عملاً فضا برای کار رسانه‌ای در افغانستان یعنی به صورت مطلق محدوده. رسانه‌هایی که در افغانستان کماکان به فعالیت خود ادامه میدن به نوعی میشه گفت آبروی برای طالبان، به خاطر که طالبان از فعالیت این رسانه‌ها به عنوان اینکه خب افغانستان یک کشور نرمال است و ما یک حکومت نرمال هستیم و اینجا چند رسانه است، رادیو است، تلویزیون است، روزنامه است، از این برای پروپاگاندای وضعیت افغانستان و حکومت خود پیش جهانیان استفاده میکنه. اما چطور رسانه ها تن دادن؟ چون مثلا در مورد ایران ببینیم معمولا به خصوص رسانه تلویزیونی میان در خارج از ایران فعالیت میکنن، ولی چطور هست که بعد از بازگشت طالبان این رسانه ها در داخل افغانستان موندن و آرام آرام هم مدارا کردن با طالبان و به قول شما الان تا اندازه زیادی به نظر میاد که فقط بلندگویی هستن برای انعکاس حرفای اونها؟ حداقل ما انتخاب کردیم که آبروی طالبان نباشیم. بسیاری از رسانه هایی که در 20 سال گذشته در افغانستان طوری ساخته شده بودند، طوری فعالیت کرده بودند که هویتشان را نقد وضعیت، باور به آزادی بیان، باور به اینکه باید اطلاع رسانی آزاد باشه، این چیزها ساخته بود. اونا دیگه نتونستن در افغانستان ادامه بدن. از جمله ما در یک دوره ما بالاخره بعد حدود 3-4 هفته بعد از اینکه طالبان وارد کابل شدن، یک روزی جمع شدیم در نیوزروم همکارای ما و به این فیصله رسیدیم که ما 2-3 تا انتخاب بیشتر نداریم. یکی این که مسدود کنیم،
یکی این که کماکان مثل گذشته به فعالیت خود ادامه بدیم، به خاطری که بیشتر از زمانی که پیش از سقوط ما مواد دریافت میکردیم، از سراسر افغانستان ما پیام دریافت میکردیم که چنین اتفاقاتی افتاده و طالبان داره چنین کارایی میکنه. انتخاب دوم مایی بود که ما بتونیم به صراحت میر پوشش بدیم. انتخاب سوم مایی بود که بر روشی که طالبان دوست داره ما عمل کنیم. ما فکر میکردیم که اگر انتخاب سوم رو میکردیم تبدیل میشدیم به آبروی طالبان و ما این انتخاب رو نکردیم. تصمیم یک ریسک حالا انقلابی بود، به هر حال ریسک کردیم که مجددا فعالیت خود شروع کنیم و در حد امکان مثل گذشته بتونیم رویه انتقادی داشته باشیم. یک تصمیم ریسک آور بود، تاوانش هم پرداختیم، همکارای ما زندانی شدن، شکنجه شدن اینا، ولی به نظر ما این بود که ما دچار بی‌هویتی شدیم. بعد از 12 سال 10 سال کاری مداوم و مستمر در وضعیت قرار داشتیم که یا باید میبستیم یا باید نمیفهم مطابق میل طالبان عمل میکردیم. به هر حال ما او انتخاب کردیم، تاوانش هم دادیم، آواره شدیم. رسانه‌ای که ما کار میکردیم مجددا در امریکا فعال است، اطلاعات روز اینجا هرچند به قوت قبلی نیست اما کار میکنه. برخی از رسانه‌ها انتخاب کردن که در افغانستان بمانن. دو دیدگاه است، یک تعداد میگه حتی در وضعیت تاریک طالبان حاکم کرده، اگرچه این رسانه‌ها به عبارتی تبدیل به آبروی طالبان و آبروی نظام شده، اما کماکان حداقلی از جریان اطلاع رسانی را دارن انجام میتن و بخش هایی از پوشش هایی که از وضعیت افغانستان میکنن احتمالاً در آینده بخشی از تاریخ شود. دو دیدگاه وجود داره. برای خود طالبان هم شرایط خیلی فرق کرده، اینطور نیست؟ یعنی مثل اصحاب کهف موقعی که رفتن، به یاد داریم تصاویر قدیمی تر رو که مثلا تلویزیون رو وسط خیابان میشکستند. خب الان تعداد زیادی از افغان ها موبایل در دست دارن، بالاخره با هر کم و کیفی به اینترنت وصل میشن، همین رسانه‌های خارج از کشور رو دسترسی بهش پیدا میکنن. شرایط هم برای طالبان شرایط مهیایی نیستش مثل قبل از مثلا 2001 که میتونستن سرکوب بیشتری بکنن. اساسا در به خصوص پس از اینکه اینترنت آمده، هیچ حکومت استبدادی نمیتونه اطلاع رسانی رو متوقف کنه. همین لحظه به عنوان نمونه رسانه‌ای که ما در او کار میکردم، اطلاعات روز، 36 خبرنگار در داخل افغانستان داره، به صورت مخفیانه کار میکنن در 34 ولایت افغانستان، به صورت روزمره از داخل افغانستان گزارش ارسال میکنن به اینجا. یا مثلا در آخرین تحقیقی که در آخرین سروی که BBC کرد، خوشبختانه رسانه افغانستان، تلویزیون افغانستان اینترنشنال به عنوان پربیننده ترین رسانه افغانستان شناخته شد که با توجه به اینکه فقط 2 سال از فعالیتش میگذره و غولی مثل تلو و تلو نیوز پشت سر گذرانده. این نشان میده که سیاست حکومت‌های استبدادی مبنی بر اینکه شریان‌های اطلاع رسانی را مسدود کنه ناکام است. یک رسانه در تبعید کارش از واشنگتن و از لندن جریان داره، اما موادش از داخل افغانستان میاد. هزاران نفر حالا چی به صورت رسمی یا به صورت غیر رسمی به عنوان شهروند خبرنگار از افغانستان به رسانه‌هایی که در خارج از افغانستان در حال تبعید همچنان به کار خود ادامه میتن مواد میفرستن و این باعث شده که جریان اطلاع رسانی همچنان در افغانستان زنده بمانه، با وصفی که در داخل وضعیت فاجعه باره. ممنونم از تو همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو. مؤسسه گیتستون در مقاله نوشته رهبران اروپایی به جای اینکه با تهدید روزافزون تروریستی جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی مثل حماس و حزب الله مقابله کنند، بر جلوگیری از اقدام نظامی اسرائیل علیه توانمندی‌های این گروه‌ها در غزه و لبنان تمرکز کردند. در بخشی از این مقاله آمده جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی تهران در 5 سال گذشته دست کم در 33 توطئه تروریستی در اروپا از جمله علیه اهدافی در سوئد و بریتانیا دست داشتند. این مقاله با اشاره به رویکرد نرم رهبران اروپایی در قبال تهدیدهای فرامرزی تهران هشدار داده که این فعالیت‌ها میتونه برای همه کشورهای اروپایی فاجعه آفرین باشه. نگرانی از فعالیت‌های تهدیدآمیز جمهوری اسلامی در حالیه که دیروز حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه ایران در گفتگوی تلفنی با جوزف بورل خواستار احترام اتحادیه اروپا به نیروهای مسلح جمهوری اسلامی در چارچوب حقوق بین‌الملل شده بود.
علیرضا آخوندی، نماینده پارلمان سوئد از استکهلم با ماست. آقای آخوندی، میدونم که شما تلاش‌های زیادی کردید و میکنید برای تروریستی نامیدن سپاه پاسداران در اروپا، ولی زمزمه‌هایی که از بالاترین مقامات اروپایی میشنویم از جمله آقای بورل به نظر نمیاد که چندان تمایلی به چنین کاری داشته باشن. همونطوری که همه الان خودتون گفتید آقای فراساد، عبداللهیان به جوزف بورل زنگ زده بود و خواستار داشت که اروپا بخواد به بعضی از چیزا اهمیت بده. خب این یه سیگنال ترسه، سیگنالیه که یعنی اروپا شروع کرده به تکون خوردن در اون راستایی که ما میخوایم که سپاه پاسداران رو در فهرست‌های تروریستی اعلام بگذارند. چیزی هم که مهمه اینه که جوزف بورل تا 2-3 ماه دیگه بعد انتخابات اتحادیه اروپا از دفترش خارج میشه و ما باید فعالیتامون رو ادامه بدیم که این پوشای آخری که نیاز هست رو انجام بدیم. پوش آخری یا به قول شما فشار آخری که میخواید انجام بدید، اما چطور میتونه به نتیجه برسه وقتی کسانی حتی مثل آقای دیوید کامرون در بریتانیا که حالا جزء اتحادیه اروپا نیست ولی بالاخره بریتانیا روابط نسبتاً سردتری با تهران داره تا بعضی از کشورهای اروپایی، حتی او هم میگه که به نفع منافع بریتانیا نیست که سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بگیره. یک از دلایلی که ما این تارگت رو روز اول انتخاب کردیم برای فعالیتامون دقیقاً همین بود، به خاطر که تارگت مهمیه. اگه مهم نبود این همه تلاش نمیشد از اشخاص مختلف که بخوان ضربه بزنن به این جنبش و این تلاش ها. الان ما نیازی که داریم اینه که دلسرد نشیم و فعالیت هایی که تا الان دست به دست هم تونستیم به جلو ببریم و فشار بیاریم به اتحادیه اروپا که مجبور بشن حتی در رسانه ها بیان خودشون رو توضیح بدن، این هم خیلی قدم مهمیه. الان ما سه‌شنبه در پارلمان سوئد یه سشنی خواهیم داشت، کنفرانسی خواهیم داشت در مورد دانشگاه‌های ایران و دانشگاه‌های سوئد. قراردادهایی هست که ما با مدارکی که از داخل ایران به دستمون رسیده نشون میده که تمام چیزایی که به دست دانشگاه‌ها میرسه به دست سپاه پاسداران میرسه. همینطوری ما قدم قدم که میریم جلو، اویدنس‌های جدیدتر میذاریم رو میز، خب فشارم بیشتر میشه و اینو من چندین دفعه گفتم، این کار دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. در این گزارش گیتستون اومده که فقط در آلمان حزب الله 1250 عضو داره. نگرانی دیگری وجود داره در مورد نقش مستقیم و غیر مستقیمی که افرادی وابسته به جمهوری اسلامی در آلمان و دیگر کشورهای اروپایی دارن بازی میکنن. فکر میکنید چقدر این ممکنه یک فاکتوری باشه در نگرانی چه سیاستمداران چه سرویس‌های اطلاعاتی اروپا که هر اقدامی بخوان علیه سپاه پاسداران بکنن ممکنه اونها هم واکنش‌های خطرناک در داخل خاک اونها انجام بدن؟ خب سپاه پاسداران خون رو دستش داره، 33 تا عملیات تروریستی در خاک اروپا انجام داده، در جاهای دیگه تو دنیا انجام داده. همین چند وقت پیش دادگاه آرژانتین اونا رو قاتل اسپورت و خب این ترسا همیشه هست، ولی خب نیروهای امنیتی ما در کشورهای غرب باید هندل بکنن و همونطوری که چندین بار با هم دیگه صحبت کردیم فردا، این درختی که الان 45 سال اونجاست، خب طول این 45 سال ریشه هایی زده که این ریشه ها میتونه خطرناک باشه و کار ما رو سخت‌تر بکنه. وظیفه ماست که بخوایم این ریشه ها رو بتونیم ضعیف‌تر بکنیم، بسوزونیمشون که مردم داخل کشور بتونن اون درخت فاسد رو از جاش بردارن. ممنونم از شما علیرضا آخوندی، نماینده پارلمان سوئد از استکهلم. پلیس نیویورک اعلام کرده ده‌ها معترض حامی فلسطینی‌ها در ساعات اولیه روز جمعه در 2 دانشگاه این شهر بازداشت شدند. اسوسییتد پرس هم نوشته از ابتدای اعتراضات تا امروز بیش از 2300 نفر در محوطه‌های دانشگاه‌های آمریکا دستگیر شدند. این درگیری‌ها به شماری از دانشگاه‌های اروپایی و آسیایی هم کشیده. به رغم آنکه مقامات اجرایی در کانادا هشدار دادند که تحصن دانشجویان در این کشور باید برچیده بشه، اما دانشجویان دانشگاه تورنتو، بریتیش کلمبیا و اتاوا و همینطور دانشگاه مکگیل کماکان به تجمعات اعتراضیشون
کارشون ادامه میدن. خبرگزاری فرانسه هم گزارش داده پلیس این کشور روز جمعه دانشجویان متحسن مخالف اسرائیل رو از مؤسسه مطالعات سیاسی پاریس تخلیه کرد. دانشجویان معترض خواستار تجدید نظر در روابط مؤسسه مطالعات سیاسی پاریس با دانشگاه‌های اسرائیلی‌اند، اما این مؤسسه درخواست اونها رو رد کرده. در آلمان هم شمار زیادی از دانشجویان معترض به جنگ در غزه در دانشگاه هامبولت برلین علیه سیاست‌های دولت آلمان و اسرائیل شعار دادند. تصاویر ببینیم از دانشگاه هامبولت در آلمان و دانشگاه پورتلند در آمریکا. همکارم مهسا مرتضوی از دانشگاه تورنتو با ماست. مهسا، به نظر میرسه این تظاهرات در کانادا هم شدت گرفته. فضا چطور اونجا در دانشگاه تورنتو؟ فرداد، همونطوری که پشت سر من می‌بینی حدود 45-50 تا چادر اینجا پشت سر من در واقع پایه‌گذاری شده که از روز گذشته اینجا هست. همینطور هم می‌بینم که چادرهای جدیدی رو دارن برپا می‌کنن. بیشتر از 100 نفر اینجا هستن. در واقع تحسن بسیار مسالمت آمیزیه. من از صبح که اینجا هستم واقعا یک صدا نشیدم، هیچ شعاری نشیدم و قرار هم شده که همینطور مسالمت آمیز باقی بمونه. شاید بشه گفت وجه تمایزش با تجمعات و تحسن‌هایی که در آمریکا یا فرانسه یا آلمان داره برگزار میشه همین هستش که در سکوت مطلق اینها سعی کردن که با سکوت خودشون در واقع انعکاس صدای خواسته هاشون باشن که میخوان به گوش جهانیان برسونن. با مشاور رسانه‌ای این گروه هم صحبت کردم که اتفاقا ایرانی تبار هم بود و تاکید میکرد که ما 3 خواسته اصلی داریم. یکی این که ارتباط با دانشگاه‌هایی که در زمین‌هایی که به گفته خودشون زمین‌هایی هست که اشغال شده توسط اسرائیل قطع بشه، مراودات تجاری قطع بشه و روابط تجاری و مالی مشخص و شفاف سازی بشه و در عین حال ارتباط با دانشگاه‌هایی که در واقع آموزش‌های نظامی میدن که در نهایت میتونه در جنگ با مردم غزه استفاده بشه هم قطع بشه. این تجمع در ادامه تجمع‌ها و تحسن‌هایی هست که از مونترال کانادا شروع شد، از دانشگاه مکگیل، بعدش به اتاوا رفت، بعد از اون به دانشگاه UBC در بریتیش کلمبیا که اون هم یکی از دانشگاه‌های مهم کانادا هست، حالا در دانشگاه تورنتو که میشه گفت مهمترین دانشگاه کاناداست و در عین حال در دانشگاه شمالتر از اینجا فکر می‌کنم با فاصله 40-50 کیلومتر دانشگاه یورک هم شاهد چنین صحنه‌ای هست، حالا در مقیاس‌های کوچکتر. و نکته دیگر این هستش که کسانی که اینجا رفت آمد میکنن هم حمایت میکنن. خیلی ها از در واقع افرادی که توی همین دانشگاه مشغول به کار هستن، کسانی که از کادر آموزشی هستن، میان قهوه و خوراکی میارن و در واقع حمایت میکنن از هدفی که اینجا برپا شده. در این حال ولی لازم هست بگم که کسانی که یهودی هستن یا پیشینه یهودی دارن یا حمایت میکنن از تشکل‌های یهودی ابراز نگرانی میکنن بابت اینکه فکر میکنن حقوق اونها داره پایمال میشه. اینجا برای عبور و مرورشون
در واقع با نگرانی روبرو هستن، در تحصیلشون ممکن هست تأثیر بذاره و در عین حال دانشجوهایی که اصلا به هیچ کدوم از این دو گروه هم هیچ وابستگی ندارن هم نگران هستن، به دلیل اینکه میگن در آموزش اختلال به وجود اومده. بسیاری خواستار این هستن که هزینه هایی رو که پرداخت کردن بابت تحصیل رو پس بگیرن، دلشون نمیخواد در دلایل سیاسی بخوان مشارکت بکنن و فقط قصد تحصیل دارن. اما چیزی که به نظر میاد با توجه به شرایط آرامی که اینجا وجود داره و با توجه به اینکه گفته شده اگر شرایط آرام نگهداری بشه میتونن این تجمع و تحسن رو ادامه بدن، به نظر نمیاد که حتی این بارونی که اینجا آمد چند دقیقه پیش که بسیار هم شدید شد یا شرایط جوی یا هیچ شرایط دیگه‌ای بتونه این دانشجوها رو از اینجا متفرق بکنه. البته لازم هست یادآوری بکنم که فقط همینا دانشجوها نیستن، اینا شاید دانشجوهای دانشگاه‌های دیگه‌ای هستن یا کسانی هستن که وابسته به این گروه هستن و میخوان از این هدف در واقع طرفداری و حمایت بکنن. مثلا تا اینجا هستی، حالا اینی که میپرسم ربطی به این تظاهرات دانشجویان نداره، ولی چون پیشتر ایمیلی رو برای من فرستادی در مورد واکنش وزارت امور خارجه کانادا به گزارش اخیر BBC جهانی در مورد نحوه کشته شدن نیکا شاکرمی، میخوام در مورد اون هم کوتاه بهمون بگی که چه گفتم بهت. مرسی فرداد که پرسیدین. مسئله‌ای هستش که در روزهای اخیر خیلی با واکنش کشورهای مختلف روبرو بوده و همینطور کانادا هم. من از وزارت امور خارجه کانادا خواستم که در مورد گزارش BBC که بسیار تکان دهنده بود برای خود من هم واکنشی داشته باشن. در جواب همونطوری که انتظار میرفت اشاره کردن که این جزئیاتی که به دستشون رسیده در گزارش BBC بسیار براشون نگران کننده بوده. گفتن حمایت خودشون رو اعلام میکنن از کمیته حقیقتیابی که تشکیل شده در سازمان ملل برای در واقع بررسی مستقل کامل موضوعات پیش آمده در زمینه نقض حقوق بشر در راستای خیزش انقلابی مردم در ایران، به ویژه در مورد زنان و کودکان که در طول این مدت نزدیک به میشه گفت دیگه حالا نزدیک به 2 سال گذشته مورد نقض حقوق بشر قرار گرفتن و در نهایت گفته که باید حق تشکیل گروه و تشکل برای مردم ایران محفوظ باشه و بتونن اعتراضات خودشون رو ابراز بکنن و مثل همیشه که در پایان بیانیه ها و واکنش هاشون میشه گفت ماهاست این عبارت رو تکرار میکنن، گفتن در کنار مردم ایران هستن، مردمی که برای حقوق بشر و حقوق اولیه خودشون تلاش میکنن. فرداد ممنونم. مهسا مرتضوی همکارم از دانشگاه تورنتو. چین کاوشگر چانگ 6 یا چانگ 6 رو برای جمع‌آوری نمونه‌هایی از سمت تاریک ماه به سمت این کره پرتاب کرده. هدف از پرتاب چانگ 6 جمع‌آوری حدود 2 کیلوگرم نمونه ماه از سمت تاریک این کره است که بشر تا حالا موفق به دسترسی بهش نشده. در حالی که نیمکره تاریک ماه به طور دائم به زمین پشت میکنه، این یک مأموریت فنی پیچیده است که 53 روز طول میکشه. خبرگزاری دولتی چین از این پرتاب به عنوان اولین اقدام از این نوع در تاریخ اکتشافات انسان در ماه یاد کرده. واشنگتن اما معتقد پکن در حال پنهان کردن یک برنامه فضایی نظامی در پوشش غیر نظامیه. همایون خیری از تیم علمی ایران اینترنشنال از لندن با ماست. همایون، در سمت تاریک ماه چه میگذره؟ همونجور که شما توضیح دادید یک جایی است که خب تا به حال ما ازش تصویری نداریم، هیچ وقت نتونستیم نمونه‌هایی پیدا بکنیم. میدونی که اونجا بزرگترین دهانه آتشفشانی منظومه شمسیه، یعنی در اثر برخورد آتشفشان‌ها یا در اصطلاح برخوردهای سیارکی یا شهاب‌سنگی یک دهانه آتشفشانی وجود داره. حتی ممکنه این یک وقتی هم فعال بوده میلیاردها سال پیش. ولی هیچ کس تا به حال، هیچ کشوری از کشورهایی که تا به حال تونستن به ماه به اصطلاح سفینه بفرستن، ماهنشین بفرستن، نتونسته نمونه‌هایی از اونجا پیدا بکنه. و احتمال اینکه در اونجا آب وجود داشته باشه خب یک موضوعیه که همه کشورها علاقمند هستن که اگر وجود داره بتونن به اصطلاح شناسایی بکنن و در اونجا پایگاه دائمی بذارن. این به اصطلاح ماهنشین چانگئی 6 که چین فرستاده، میشه گفت که اگر بتونه این رو در 53 روز آینده نمونه‌هایی از اونجا حدود 2 کیلو سنگ و غبار از اونجا بیاره، این اولین و موفق‌ترین به اصطلاح ماهنشینی هست که میتونه تصویر تازه‌ای از ماه به ما بده که چه اتفاقی اونجا افتاده یا چه منابعی وجود داره و این خب کمک میکنه به اینکه بتونن برنامه‌های بعدی فضایی رو بر اساس اینکه خب میتونن در اونجا آب پیدا کنن یا ازش استفاده بکنن، بر اساس این میتونن تنظیم کنن.
چه هست نگرانی آمریکایی ها که میگن شاید چینی ها برنامه نظامی دارن که پشتش مخفی دارن میکنن این رو؟ ببین، یک نکته خیلی مهم این است که اولا وجود آب در اونجا و دسترسی به آب امکان ایجاد پایگاه‌های دائمی رو در ماه فراهم میکنه و بعد میتونن، برای که مهمترین نکته این است که چقدر ممکنه بتونن سوخت تولید بکنن، چقدر میتونن آب تولید بکنن برای اینکه اونجا بمونن، هیدروژن و اکسیژن تولید بکنن. این که آیا برنامه‌های نظامی میتونه همین الان حتی اگر در دراز مدت رخ بده مفید برای به اصطلاح انجام چنین پروژه‌های، یه نکته اصلیش این است که اگر بتونه کسی درست شبیه به اصطلاح جنوبگان و شمالگان بتونه منابعی رو در اونجا پیدا بکنه و این منابع رو به صورت استحکامات نظامی ازش محافظت بکنه، طبیعیه که میتونه به اصطلاح بخشی از ماه رو تصرف بکنه و شبیه به زمین. همین الان در مورد منابع نفتی که در شمالگان یا شمال قطب شمال کره زمین وجود داره، دعوا بر سر این هست چه کسی زورش بیشتره و میتونه این منابع رو استحصال بکنه بین روسیه و بین دانمارک و حتی بین آمریکا. اینها در واقع اگر بتونه اونجا کسی از این کشورها بتونه استحکاماتی ایجاد بکنه و بعد بتونه این منابع رو به عنوان استحکامات خودش به اصطلاح ازش استفاده بکنه، طبیعیه که خب یک برگ برنده است. بنابراین نگرانی وجود داره که این به اصطلاح پروازهایی که به سمت بخش تاریک ماه انجام میشه، هدف نهاییش دیگه علم نیست. هدف نهاییش این است که هر کسی، هر کشوری که امکانش رو داره بتونه در اونجا از منابعش استفاده بکنه. در واقع به طور غیر رسمی یک مستعمراتی در کره ماه همه به دنبالش هستن که پیدا بکنن و خب این بخشی از جنگ فضاست که همین الان در گرفته. ممنونم از تو همایون خیری، همکارم از تیم علمی ایران اینترنشنال، و ممنون از شما که بیننده 24 هستید از تلویزیون ایران اینترنشنال.